چرا همش استاپام میخوره؟ چرا موقعی که وارد میشم سریعا مارکت برمیگرده خلاف جهتی که من دارم معامله میکنم؟ چرا در اکثر مواقع شما معامله گرا تبدیل میشید به نقدینگی برای دیگران؟ ببین مارکت دو تا قسمت داره دیگه. یه طرف من هستم که دارم معامله میکنم، یه طرف هم کسای دیگه هستن. یا کسای دیگه پولشون رو به من میدن یا من پولم میدم به کسای دیگه. از این دو حالت خارج نیست. چه اتفاقی میفته که آقا توی اکثر مواقع من دارم پولمو میدم به بقیه پولشون رو به من نمیدن؟ این چی میشه؟ چه اتفاقی داره میفته؟ خب جالبه دیگه که این برای چی این اتفاق داره میفته. دلیل داره. ببینید دلیلش این هستش که مارکت مهندسی شده برای اینکه بخوادش بیاد نقدینگی رو جمع بکنه. توی اون سیستم IPDA که خیلی سریع و خلاصه واسهتون تو ویدیوهای قبلی توضیح داده بودم این اتفاق میفته. و پول هوشمند کارش چیه؟ پول هوشمند کارش این هستش که بیاد در جاهایی که نقدینگی درست کرده و استخر نقدینگی قرار داره بیادش اونجا قرار بده. مثلا شما تو سبک‌های مختلف میید اوردر بلاک، مثلا تو ICT اوردر بلاک میذارید. اونایی که دارن ولوم ترید کار میکنن میان دلتا ها رو محاسبه میکنن. آقا کجا دلتا جابجا شد، اسپایک حجمی کجا هستی. کسایی که دارن میان مثلا با اندیکاتورها کار میکنن میگن آقا RSI رو نگاه بکن ببین کجا واگرایی داده یا مکدی کجا داره واگرایی میده و همه این موارد و مسائل نشون دهنده یک چیزه. نشون دهنده این هستش که پول هوشمند میخواد بیاد نقدینگی هایی که توسط استخرها در طول روز ایجاد شده رو جمع بکنه برای خودش. خب حالا چطوری میاد اینو انجام میده؟ ببینید ما یه داستانی داریم الان در ادامه واسهتون میگم. توی این ویدیو من کامل برای شما هم تدریس میکنم هم انواع و اقسامش میگم. خیلی دوستان گفتن آقا توی تایم آسیا هم ما ترپ یا تله داریم. بله داریم، تو لندن هم داریم، تو نیویورک هم داریم. من فقط تو ویدیو قبلی توضیحات کلی رو دادم. اینجا دقیق کامل همه رو برات میگم و بهت قول میدم این ویدیو رو وقتی که داری نگاه میکنی تا آخرش که برسی یه آدم دیگه هستی. دیگه سودجون نگاهت عوض میشه. من اصلا من چی کار میکردم؟ همش دنبال اندیکاتور، حجم قیمت اندیکاتور. نه ببین همه اینا خیلی خوب به شرطی که تو زمان درست باشی دیگه. زمانش اگر درست باشه این اتفاق میفته. وسط پاییز شما الان وسط زمستون که درختو میخوان تازه به خواب زمستونی میرن که باغبون نمیادش اون موقع گل بکاره که چون میدونی جواب نمیده. بهار میادش. اینم همونه، فصل بندی شده. همه چی تو زمانه، همه چی بر اساس حاکم بزرگی به نام زمان داره انجام میشه. سرتون رو درد نیارم بریم سراغ قضیه. این اولشو گفتم بدونی که این ویدیو بسیار عالیه و در ادامهش نکته بسیار مهمی که میگم و من بعد از این کار ما این هستش استفاده کردن از هوش‌های مصنوعی و روش استفاده از اونها در شناخت بهتر مارکت و به دست آوردن بهترین ستاپ‌های معاملاتی که در مورد تله‌های زمانی ایجنتش رو طراحی کردم، کاراش انجام شده توسط تیم متخصصمون و بهتون نشون میدم. حتما نگاه بکن ببینید چقدر کار ساده شده. اینقدر ساده شده که باورت نمیشه. من کل قضیه رو واسط بگم ببین چه صورتی هستش. زمانی که به طعمه تبدیل میشی، تو طعمه میشی. زمانی که تو طعمه میشی یعنی یه جوری درست میکنن که تو طعمه میشی. برات تله میذارن و تو اون تله که دارن میذارن چه میگیرنه. چی هستش؟ میگن راز تله های زمان. دلیل داره، رو الکی که نمیاد مارکت کار بکنه. میگه چرا 90% از تریدرها دقیقاً در زمان اشتباه وارد بازار میشن؟ خب چون نمیدونن. آقا نمیدونه که کی زمان درسته، کی باید وارد بشه، کیلزون کجاست، چی کار دارن میکنن تو اینکه آقا نمیدونه. خب من بهت دارم یاد میدم، قشنگ یاد بگیر، عملی کار بردیم. نکته بعد این آقا بازار اصلا احساسات رو نمیفهمه ولی برای تو احساسات درست میکنه. از اونجایی که ما ایرانی ها هم هممون اصلا کلا این منطقه‌ای که دورش بخوایم خط بکشیم خاورمیانه ها، ایرانی ها، ترکیه ها، چه میدونم عربا، این قسمت رو وقتی که داریم میایم حرکت میکنیم ما احساسی هستیم. آدم احساسی هست و تمام معاملات اون طرف میخواد صحبت بکنه نمیگه من فکر میکنم، میگه من احساس میکنم. خب همینه دیگه، همین احساسه هستش دیگه. واسه یه احساسی درست میکنه میره همونجا میندازتت پایین داغونت میکنه.
و هیجان زده وارد میشی و تبدیل میشی به نقدینگی، گوسفند قربونی. تبدیل میشی، پولتو قربونی میکنن، بین خودشون پخش میکنن. و این نقدینگی همونی که اون مؤسسه ها واسه این که بخوان اوردرهای سنگینشون رو بذارن بازار رو جارو بکنن نیاز دارن. بهش میگن تله های زمانی. و ایجاد نقدین این نکنه که اصلا نمیشه. که نمیدونم کن تصویر رو تصویر بالا باشنم واسه ببین اون بالا وایساده اینجوری داره چیکار میکنه، پول همه رو یه ذره دستش یه جا همه رو جارو میکنه میبره. 1000 بار واسط اتفاق افتاده. کیلزون و نظم پنهان بازارها. یه جمله یادت باشه، بازار 24 ساعته نیست. 24 ساعت 7 روز هفته در کریپتو، 24 ساعت 5 روز هفته در بازار مالی، حالا یا فارکس یا ایندکس ها نیست. بازار ساختار زمانی داره. این خیلی مهم. بازار 24 ساعته نیست عزیز من. میشینی عمرتو، فکرتو، وقتتو میذاری پدر خودتو در میاری. 24 ساعته نیست. بازار ساختار زمانی داره. حالا این ساختار زمانی به چه صورته؟ خیلی ببین تو تصویرم گذاشتم واسه این دوستان مال زمانی تصویر میذارم. کار آسیا چیه؟ ساخت محدوده نقدینگی. پولا رو میریزن اون تو، محدوده نقدینگی رو درست میکنه. لندن کارش چیه؟ گفته بودم اونجا، اینجا هم دارم واسط میگه. لندن کار شکستای فیک و جذب نقدینگی. بیا نقدینگی رو بیشتر میکنه. آمریکا کارش چیه؟ شکار. کیلزون نیویورک شکار نقدینگی جهت اصلی. نیویورک آخر شب چی؟ هیچ. خروج مؤسسات، برگشت نرم، آماده سازی برای بازار آسیا. اون موقع همین اتفاق میفته. نظم بازار، این جمله رو بنویس بذار هر جده. نظم بازار در زمان پنهان شده است، نه در اندیکاتورها و قیمت و حجم. نظم اونجاست، تو زمانه. اگر تو ابزار مناسب داشته باشی، زمان مناسب هم وارد بشوی، تبدیل میشی به یک تریدر سودآور، باهوش و کننده. بعض الان هم دارم میگم دوستان، رویکرد جدید ما در کل مجموعه‌ای که گسترش پیدا داره میکنه و حرکت میکنه، ساختن و آموزش تریدرهای توانمنده. ما بحثی به نام سودآور، این موارد اینو بریز دور، این شعارهای الکی رو بریز دور. ما در حال حاضر نیاز به تریدرهای هوشمند و توانمند و افرادی داریم تو بازار که بتونن ریسک رو کنترل کنن. آدمای درستی باشن، پولکی نباشن، سیستمی باشن. آسیا از کی تا کی هستش؟ همونجوری که تو ویدیو قبلی هم گفته بودم. اگر ندیدید برید 10 دقیقه رو ببینید، بعد بیاید ادامهش رو ببینید اگه خواستید انجام بدید. ساعت 2:30 شب، ببین همه رو به وقت تهران دارم میگم، 2:30 شب به وقت ما تا ساعت 8:30 صبح هست. کارش چیه؟ ساختار آروم، حجم پایین، ایجاد محدوده فشرده میکنه. یه محدوده میاد درست میکنه. حالا این محدوده ممکنه اینجوری باشه، ممکنه اینجوری یه دونه اینجوری، به هر حال یه بالا داره یه پایین داره، یه رنجی داره که اونجا بیشتری معاملات انجام شده. این محدوده ها در طول روز منبع نقدینگی هستن برای مؤسسات مالی. آسیا میسازه تا لندن بشکنه. یادت باشه تایم بعدی لندن، سیزن لندن هستش. زمانش که 9:30 صبح به وقت ایران تا ساعت 12:30 ظهر به وقت ایران. نوسانات شدید توش داریم، شکست های فیک داریم، تحریک احساسات بازار داریم توش، همه اینا داخلش. ببین لندن جاییه که بیشترین فریب اتفاق میفته. انگلیسی هن دیگه، کارشون اینه، فریبای باحال. و تو میری احساساتی میشی، گولشو میخوری، گم میزنی. اگر رنج آسیا رو بلد باشی، بدونی که آقا این رنج آسیاست، لندن دشمن تو نیست. ولی اگر رنج آسیا رو بلد نباشی، لندن قطعا دشمن تو میشه. میاد نیویورک ساعت چند؟ 15:30 تا 19:30 به وقت تهران. 3:30 عصر تا 7:30 عصر. مؤسسه ها توی این سشن شکار، حرکت اصلی اینجای اونا میسازن، اینجا جمع میکنن. فکر نکنید اینا جدانا. این مؤسسه ها با همن، همشون با همن.
همشون با هم دیگه است. اینجا جاییه که حرکت واقعی اتفاق بیفته. نیویورک حرکت واقعی هستش و نیویورک پی ام یا پایان روز نیویورک زمانش ساعت 8 شب تا ساعت 11 شب. حجم کم میشه، نقدینگی تخلیه میشه، بازار به آرومی برمیاد. یکی از جاهایی که زیر پاتو خالی میکنن همین جایی که حجم معاملات کم شده. یهو میبینه هیچ خبری نیستش، معامله انجام نشده. حالا اون کانترکت های خیلی پایین یهو میبینی که مارکت رو جابجا میکنن. طلا مارکت، نمیدونم طلا، داو جونز، دکسال، آقا جابجا شد چون حجم پایینه، خطرناکه اونجا. مثل جمعه ها بعد از ظهر، بعد از ساعت 5 بعد از ظهر حجم پایینه، هر کار دلش بخواد میکنه. نقدینگی که بخواد بالانس بکنه کم اوردرها رو گذاشته، یه نفر میاد همه رو جارو میکنه، همه استافا رو میزنه، همه رو میگیره، میره دنبال کارش، تمام شده و تو میشی بازنده بازی. تا اینجا رو متوجه شدید دیگه. ما 4 تا تایم داریم یا کیلزون داریم: آسیا، لندن، نیویورک باز شدن، نیویورک بسته شدن. آقا هی به من میگید آقا نه تو مثلا آسیا هم اتفاق میفته، حرکت شارپی اتفاق میفته. بله، ما کلهم اگر بخوایم در نظر بگیریم از ساعت 2:00 تا ساعت 2:00 یعنی یه 24 ساعت کامل بخوایم در نظر بگیریم، برادر من حداقل اینی که من جدول کردم اینجا 13 تا تله زمان داریم ما. من نمیتونم بیام توی ویدیو 10 دقیقه تمام 13 تا تله زمان رو واسه یاد بدم که نمیتونم این کار بکنم. ادامه ویدیو تو آخرش یه معجزه بهت نشون میدم، یعنی در حد ما اصلا باورت نمیشه که به همین سال تونست. نشونتون میدم و ببینید تیم با ای آی، با هوش مصنوعی داره چیکار میکنه و من همه رو بهتون یاد میدم قشنگ تو ویدیوها، نه پولیه نه چیز دیگه، چجوری بتونی ایجنت های تخصصی طراحی بکنی واسه خودت، تله زمان بهت بده، آی سی تی رو واسط بیاد تحلیل بکنه، ولوم ترید بگه، چه میدونم تکنیکال قدیم بگه، فاندامنتال چجوری، یعنی همه رو ویدیو دارم براتون و از الان دارم بهتون میگم ادامه بدین. سابسکرایب به دوستاتونم بگیم بیان ببینم. ما هیچ هزینه‌ای بابت ویدیوهامون نمیگیریم، نمیخوایم هم بگیریم. شما یاد بگیرین، سود در بیارین، آره مکفایت. ما برای آموزشمون هیچ هزینه‌ای از شما نمیگیریم. از ساعت 0 تا 22 آقا 13 مدل تله وجود داره، همینجوری که دارید میبینید اینجا. از پری ایشیا شروع میشه، آسیا اوپن شروع میشه، آسیا اکتیو شروع میکنه، پری لندن شروع میشه، بعد از اون میشه لندن پری لانچش میشه، بعد لندن اکتیو میشه، بعد لندن نیویورک آورلپش میشه، بعد سیزن ترانزیشن میشه، بعد نیویورک اوپن میکنه، بعد نیویورک اکسپنشن میده، بعد نیویورک حالا میادش اینجا نیوزهای نیویورک میاد، اخبار بازار نیویورک میادش، بعد نیویورک پی ام و کلوز مارکت هستش و پست مارکت انتقال پیدا. 13 تا مدل. توی این 13 تایی که هستش همشون هم استفاده میشه، همشون هم کاربرد داره. نمیتونی به مغزت بسپاری که. من اومدم 5 تا از اونهایی که بیشتر از همه اتفاق میفته رو دارم بهت میگم. ببین بیشتر از همه اتفاق میفته با احتمال ضریب درصدی. تله شماره 1 لندن فیک بریک آوت. یعنی چی؟ آقا بریک آوت یا شکست جعلی در لندن. زمانش کیه؟ همه اینا زمان داره، بعد چجوری شناخته شدن داره، بعد که شناختمش بعدش چی میشه داره. برای خودش یه سیستم معاملاتی فول کامله. زمانش که یه 10:30 صبح تا ساعت 12:30 هستش به وقت تهران. تایمش بین 10:30 تا 2 ساعت تایمش هست. تله رو میذارن. ابتدای بازار لندن. بازار معمولا محدوده‌ای داره که از شب قبل رنج آسیا بوده، بالا پایین آسیا رو داره. توی این مدل تله چی کار میکنه؟ وانمود میکنه که میاد یا سقف یا کف و من دارم میشکنم برم پایین، یه خورده میشکنه میره و سریع برمیگرده میاد داخل خود محدوده. معمولا تا نصف من رنج آسیا رو هم برمیگرده میاد. این تله است. حتی فکر میکنی که بازار سل کرده. ببین عکسشو ببین، اینجوری نمودارش اینجوری. ببین بازار آسیا رو، این بازار آسیا، ببین محدوده آسیا هستش، درسته؟ این محدوده آسیا.
بازاری که میادش اتفاق میفته چیکار میکنه؟ لندنه. ساعت چند گفتم؟ 10:30 تا 12. میادش این کف رو، ببین منظور این کفه هستش، اینی که اینجا تو شکل دارم نشون میدن، اینو میشکونه، میگه ای آقا شیکون داره نزول میشه، برم سلا رو چیکار کنم؟ میاد اینجا گیرت میندازه، میشه گوشت قربونیه، از همینجا برمیگرده. گفتم معمولا تا نصفش هم تو لندن چیکار میکنه؟ جمع میکنه برمیگرده. این میشه تله شماره 1. چند درصد احتمال وقوع داره؟ 85% احتمال وقوع داره. یعنی اینی که شما بخوای این تله رو در طول هفته یا در طول 1 ماه ببینی، حالا 85 رو اگه ضرب در 22 روزی که مارکت باز هست بکنی، یعنی که یه چیزی نزدیک به، حالا شما ضرب جمع بکن، من فکر می‌کنم نزدیک 18 روز میتونی اینو ببینی، میتونی اینو متوجه بشی. تله بعدی سویپ نیویورک یا جارو زدن نیویورک است. 80% اتفاق میفته تو مارکت. ببین چه جوری براتون اومدم مطلب جمع کردم و با درصد احتمال خیلی راحت. ببین ساعتش مهمه. این ساعت ها بسیار وقتی میگیم آقا 10:30 تا 12:30 این تله هستش، فقط تو اون تایمه. بعدش دیگه تله نیویورک، تله نمیدونم شکست جعلی لندن رو نداری که. تله دوم تله سویپ یا جارو کردن یا توک زدن نیویورک چی کار میکنه؟ بین 15:30 تا 16:30 اتفاق میفته به وقت تهران. شروع نیویورک، و شروع بازار نیویورک تو زمان باز شدن بازار معمولا سقف یا کف لندن رو میزنه، بعد برمیگرده. به همون بلایی که لندن سر آسیا آورد، چه اتفاقی میفته؟ نیویورک سر لندن میاد. این 80% اتفاق. زیاد کفش جارو میکنه میره. چی اتفاق میاد؟ استاپ جمع میکنه. کسایی که زود وارد شدن استاپاشونو میگیره میره. ببین شما 2 حالت داره، 3 تا حالت بیشتر نداره. فقط یه ایستگاه قطاره، یا زود میرسی یا دیر میرسی یا به موقع میرسی. زمانی نتیجه میگیری که به موقع برسی. به موقع رسیدن مهم. نمودار رو نگاه بکنیم چه اتفاقی میفته. ببین 15:30 تا 16:30 چی کار کردش؟ میاد سقف یا کف لندن رو میزنه، برمیگرده، میزنه برمیگرده. نگاه کن ببین چه جوری اومد زد. اومد زد 15:30 15 16 17 15 میاد اینجا میزنه، این کف رو اینجوری میزنه برمیگرده. هر چی استاپ این پایین بود و جمع میکنه، کلا استاپا رو جمع میره کار خودشو میکنه. تله سوم شکار استاپانتش نمیگن استاپانت میکنن، استاپانت میکنه و همینه. 75% مواقع احتمال وقوع داره. یعنی وقتی میری معاملات نگاه میکنین احتمالش 75%. زمانش کیه؟ بهترین تایمی که داره 9 تا 10. 9 تا 10 صبح. یعنی اون موقع تو اگه نگاه بکنی تو مارکت این اتفاق رو میبینی. میادش چی کار میکنه؟ ببین قبل از اینکه لندن شروع بشه بازار یه حرکت سریع شارپی میکنه، یا پایین یا بالا. میره اونجا هرچی استاپ لاس هستشو میزنه، ولی این دفعه دیگه خیلی بالا نمیره یا خیلی پایین نمیره، میره توک لب. ببین استاپا اینجا این لبه، ببین تو عکس بگم دیگه. ببین نگاه کن اینجا، ببین چه اتفاقی میفته. این آسیا، این رنج آسیا، اینجا ساعت 9 صبح اول میاد. ببین چی کار کرد؟ ببین یه شادوی کوچولو زیر این همه استاپا رو جمع میکنه. ببین هر چی استاپ هستش رو جمع میکنه، بعد عین فنر برمیگرده. اینجا دیگه سایه بلند 2 تا کندل 3 تا کندل بعدش نیست. اگر دیدی ساعت 9 صبح 10 صبح نتونستش بره پایین، اینجا متوجه میشی که آقا چه اتفاقی افتاده. استاپ هانت داره. استاپ هانت کردن شادو بلند نیست. استاپ هانت یه شادوی کوچولو تیک میزنه همه رو جمع میکنه برمیگرده، یا تو سقف یا تو جمع. این زمان بندی داره، روش داره، باید بلد بشه. ادامه میگم براتون، ازن خسته نشید. نه ای وای آقا خسته شدیم، تازه شروع کردیم جای قشنگش میخوایم برسیم. تله 4 کندل بزرگ بدون ادامه یا ولوم اسپایک میادش زده. اسپایک کمربندا بلتا میاد از اونا میزنه، ولی فالو نداره، فشبند نداره.
این که اتفاق میفته اینم از اون طلاهایی هستش. من خودم خیلی از این خوردم، دلیلش هم نمیدونستم چیه. بین ساعت 4:30 تا ساعت 6 بعد از ظهر، اینجا توی این تایم، توی بیشترین فشار بازار این اتفاق میفته، به وقت تهران البته. تو اوایل نیویورک یک کندل یهویی بلند میشه با یه قد و قواره بالا، خبری هم نبود آقا، چیزی هم نیستش، اصلا خبری هم باشه، میاد یه دونه بلند میزنه، برمیگرده چیکار میکنه؟ بعدش دیگه هیچی، مارکت انگار کپ کرد وایستا. تو فکر میکنی که بله میخواد تو اون جهت حرکت بکنه، ایول اوردر رو میذاری تو جهتش، میگه کندل به این بلندی زده دیگه، بعد میری میبینی هیچ خبری نیستش، گیر میافتی. بعد میره تو ادامه، تمام اون پولی که گذاشتی اون وسط ازت میگیره میخوره. خب چه جوری هستش؟ ببین اول نیویورک کندل بسیار بزرگ ظاهر میشه، همه رو فریب میده، ولی کندل بعدی کوچیکه دیگه، جون نداره یا در جهت مخالفشون، یعنی ادامه ندارد، ادامهش تموم شد. ببین اینجا رو ببین، این نیویورک، ببین اینجا، ببین قشنگ بازار لندن تموم شده، میادش اینجا خودش یه تلسا، یه تله بعدی هستش که واسه یه تله اینجا درست میکنه، میادش اینجا یه کندل سنگین میده، کندل بعدیش چیه؟ ادامه نداره دیگه. اینجا چه اتفاقی میفته؟ شما میگی بله آقا ما که میدونیم الان میخوادش از اینجا بریزه، واسه یه 20% بره داخل، 20% میاد داخل، میگه خب این استاپامون هم کجا ببریم بذاریم؟ این استاپامون هم میذاریم یه خورده بالاترش که نتونه بزنه، تو تایم کوچیک‌تر هم داری میری نگاه میکنی، دقیقاً میاد تق استاپاتون رو میزنه مسیر خودش. نمسی تله 5 بازگشت بین سشن ها هستش. سشن ترانزیشن ترپ که 68% احتمالش، پنجمین تله است که دارم میگم، نمیخوام خیلی خستت بکنم. ببین این تله بین بازار لندن و بازار چی اتفاق میفته؟ بازار نیویورک اتفاق میفته، جایی که خستت میکنه، کلافت میکنه، فقط میخواد نقدینگی درست بکنه. چجوری میشه اینجا؟ ببین سشن لندن که میخوادش بره به سمت نیویورک، قیمت معمولا در نزدیکی سقف، محدوده سقف، حالا یه خورده بالاتر یه جا پایینتر، اونجا شروع میکنه بازی کردن، نمیره بالا نمیره پایین، همونجا هی وای میسته. بعد شروع میکنی تو چیکار کردن؟ اوردرها رو گذاشتن، تایم کوچیک‌تر میای نگاه میکنی، شروع میکنی چقدر پول الکی از دست دادی، خستت هم کرده، گرفتارت هم کرده. این برای کسانی که دیر وارد شدن توی لندن، دیر وارد شدن، نگاه نکردن زمان که یه آقا چه باحال اینجا گرفت دیگه مسیر، بیایم تو، میاد اونجا دقیقا همونجا این بلاست. 68% مواقع اتفاق میفته. ببین اینجوری این بازار لندن قبل از اینکه حرکت اصلیش بخواد اتفاق بیفته، میاد اینجاها چیکار میکنه؟ میاد شروع میکنه یه دونه کوچولو کوچولو زدن، کوچولو کوچولو میزنه اینجاها رو، گیجت میکنه و بعد برمیگرده، بعدش برمیگرده میره بالا. اینجا ببین چه اتفاقی افتاده. شما اینجا که اومدی دیگه اون تلهه نیست، این اگر بلند زده باشه برنگشته باشه پایین، چه اتفاقی میفته؟ اگه اینجا میزدش بعد ادامه نداشت، میفهمیدی کدوم تله قبلی است. اینجا قشنگ اومده بازار حرکتشو کرده، حالا همینجوری بخوایم نگاه بکنیم 46,125 تا کجا رفته؟ تا 46,350 رو رفته پر کرده، نزدیک 300 پیپ مارکت جا به جا کرد. این انواع طلا. حالا ترکیب طلاییش به چه صورته؟ اینجاها رو خوب دقت کن، من نکته طلاییاشو بهت بگم که اگر حواست به اینا باشه میتونی نتیجه بگیری. یک، فرمول طلایی اینه، میگه زمان به علاوه ساختار، این دوتا مهمه. ببین شما یه آیتمی رو داری به نام جهت کلی بازار. طلا بازارش صعودی بوده، بعد در جهت این صعوده میاد تله های زمانی اتفاق میفته. یا شما بایاس کلی مارکت رو اومدی نزولی داری میبینی، باید حواست باشه که تله ها برای اینکه نزول ادامه پیدا بکنه ایجاد میشه، پول درست میکنن واسه. ببین کسایی که حالا به ویدیو پرایس اکشن من باشن اونجا صحبت میکنن پول بک که میگم، حالا تو همه جا دیگه پرایس اکشن هستش و استفاده میشه، شاخه‌های مختلفشه، مثلا حالا پرایس اکشن، بعد آی سی تی یه مدل پرایس اکشن هست، آر تی ام یه مدل پرایس اکشن، اومدن شاخه‌های چی میگن حرفه‌ای ترش رو اومدن گفتن.
فرمول طلایی اینه: زمان مناسب و در جهت ساختار. این میشه تصمیم نهادی، تصمیم بنیادی که بخوای بگیری. و هر تله فقط زمانی معنا داره که توی تایم خودش باشه. من همه تایما رو گذاشتم براتون تو اون جدول 13 تایی، همه تایما رو اونجا بودن که روش استاپ بکنی نگاه بکنی. تمام تایم توی اون تایم باید دنبال تله بگردی، ولی اگر تایمش گذاشت دیگه اون تله معنی نداره. تله در زمان اشتباه یه حرکت معمولی، هیچی نیست، تو تایم خودش فقط تله هست. این یادت باشه. ساختار پول هوشمند رو یه بار دیگه با هم دیگه دوره بکنیم. ببین، آسیا میسازه، لندن فریب میده، نیویورک شکار میکنه. این چرخه‌ایه که هر روز داره تکرار میشه. در جهت چی؟ در جهت بایاس یا ترند اصلی که وجود داره. نکات حرفه‌ای واسه آدمای حرفه‌ای، واسه آدمای باهوش، واسه اونایی که فهمیدن استقامت چی داره. میگه نه اونایی که میخوان بیان ایراد الکی بگیرن، سوادم ندارن، میخوام بیان ایراد الکی، دو تا چیز شنیدن این بر اون ور، میخوام بیان بگن که بله ما هم میدونیم نخود آشیم ما. خب نخود آشکار ندارم، واسه اونایی که درک کردن، فهمیدن من چی گفتم، که تله برای چی درست میشه. این تله برای ایجاد نقدینگی در جهت حرکت بازار داره درست میشه. هرگز، خوب دقت، هرگز پیش از شروع سشن وارد نشو، بین سشن ها دنبال معامله نباش. لندن کار هستی، تو سشن لندن کارت رو بکن. بهترین تایم واسه معامله سشن نیویورکه به نظر من. بهترین تایم معامله. خودتو خسته نکن، صبح چه میدونم بعد بشین تو لندن. بهترین تایمش کی؟ سشن نیویورک بهترین تایم معامله است. دو، ببین چنج آف کاراکتر یا CHOCH در تایم پایین الزامیه برای اینکه تله شناخته بشه. کاراکتر باید عوض بشه و حتی کاراکتر مارکت عوض نشه اتفاقی نمیفته. الان بگید خدایا کاراکتر مارکت چیه؟ اینه بحثا آی سی تی رو هم کامل میگم براتون، ولی تو 2 ساعت کل آی سی تی رو واسهتون میگم حرفه‌ای بشید. همش هم توسط تیم ای آی تریدینگمون هستش. ابزارهای ای آی انقدر کار راحت کرده که بهت کمک میکنه. تویی که تا دیروز باید پدر خودتو در میوردی، اذیت میشدی یه چیزی بفهم، انقدر راحت کارش انجام میشه. همش هم بهتون یاد میدم، قول 100% بهتون یاد میدم. تو ویدیو هر هفته سعی میکنم یه ویدیو توپ مشتی همینجا میگم. ویدیوی بعدی که براتون درست میکنم بهت یاد میدم که توسط هوش مصنوعی ها، حالا میخوادش هوش مصنوعی رایگان باشه یا پولی باشه فرق نمیکنه، چجوری هر اندیکاتور دلخواهی که خودت خواستی رو خلق بکنی، بسازی. بهت یاد میدم چطوری. خیلی هم زمانش هم بوده 25-30 دقیقه هم ویدیومون خواهد بودش. اینجا بهتون میگم حتما ویدیو بعدی رو اصلا این درست میکنم برای شما که چطوری من مثلا تو تریدینگ ویو میخوام یه اندیکاتور داشته باشم، RSI رو بگیره، مکتی رو بگیره، اینو بگیره، بعد واگرایی ها رو بشناسه، اینا رو با هم قاطی بکنه، ترند رو بده، قیافه کندلامو عوض بکنه، حجمو بیاره توش، اسپایکا رو در نظر بگیره. خیلی راحت بهتون یاد میدم. شما که کد نویسی بلد، بدون یه خط کد نویسی، بدون که یک خط کد نویسی بلد باشی، تو ویدیو بعدی بهت یاد میدم چجوری هر ابزار دلخواهی که دلت میخواد رو بنویسی. بهتون یاد میدم. اینم قول من به شما واسه سری بعد. ببین 3 تا آیتم نکته حرفه‌ای اینه: 1. هیچ موقع پیش از سشن وارد نشو. 2. تاییدیه اصلی اینه تو تایم پایین حتما باید چنج اف کاراکتر اتفاق بیفته. 3. ببین این تله ها ایجاد میشه برای اینکه اون جهت اصلی، ترند اصلی که حالا شد تو 12 ساعته یا دیلی یا 8 ساعته داری میبینی اتفاق پیدا بکنه. پول تو اون مسیر قراره. مارکت اومدن همه میخوان خرید بکنن. آقا یه جا باید پول باشه که این فروشنده باشه که من برم ازش بخرم. این تله ها واسه اونه. من میخوام بفروشم، یه جا باید باشه خریدار باشه. تله درست میکنن، خریدارا رو جمع میکنن، بهکار میکنن، کارشون انجام میده. و از همه مهمتر تاییدیه حجم باید باشه. میگه استقامت گل بود به سبزه نیز مزین گشت. میگه آقا ما همینطوری تله رو نمیتونیم بفهمیم. واقعا کار سختی. بعد تو هم داری اینا رو میگی. من باید یعنی ولوم بلد باشم، من باید چه میدونم
پرایس اکشن پیشرفته یا چه میدونم اسمارت مانی بلد باشم. استاق اومد من باید مثلا نه نیست. خیلی ساده تر از این هست. بهت که یاد بدم چجوری از AI استفاده بکنی، همه رو مثلا اینجوری واسات مشخص میکنه. عکس میدی، جنازه رو میگیری. ضررها ببین خوب دقت، این یه چیزی یاد بگیر. این اصلا جلوی 70-80% ضررات رو این فقط میگیره. میگه ببین ضرر تریدرها در نیم ساعت قبل از باز شدن سشن ها اتفاق میفته. بیشترین ضرر تو نیم ساعت قبل از باز شدن سشن هاست. پس آقا تو نیم ساعت قبل از سشن نرو، تو بذار سشن باز بشه، بذار بازار 10:30 صبح بازار لندن باز میشه، یه نگاه بنداز آقا 10:30 11:30 آقا کجا میخواد بره، چیکار میخواد بکنه؟ مگه چند پیپ میخوای بگیری تو یه روز آخه؟ پدر مارکتو در نیار، پدر مارکتو در نیار. چقدر مگه میخوای بگیری تو؟ چقدر مگه میخوای سود بکنی؟ چند تا سود کن، ولی نون درسته بخور، نون دونسته بخور. صبر کن تله شکل بگیره. مؤسسه ها همیشه اول شکار میکنن بعد حرکت میکنن. ببین تله چی بود، بعد تو برو تو بازی. نکته حرفه یادش بود. حالا چگونه من میتونم، اینجاش جالب میشه، اینجا میگم چه کار کردم برات. میگه چجوری من میتونم با یه ایجنت تخصصی و استفاده از هوش مصنوعی AI تمام تله ها رو شناسایی کنم. چجوری ما میتونیم این کار رو انجام بدیم؟ خیلی جالبه. من میخوام برم تله ها رو بشناسم. استقامت 13 مدلم که تله گفتی، چیکار کنم؟ خوشبختانه الان ساعت به این تایمی که من دارم میگیرم تایمی هستش که پری نیویورک هستش. میخوام ببینیم چه تله‌ای وجود. آقا تو لایو دارم واسط نشون میدم. ببین اینجا تله، آقا تله الان چی هستش؟ اگه من سشن رو بخوام مشخص بکنم کدوم سشن هستم من، چطوری میشود واسط نشون بدم من. ببین اینجا رو ببین، آسیا رو ببین، لندن چه بلایی سرش بود. اوه این دفعه دیگه نیومدش فیک بزنه، فیک بریکات نه. تو همینی که دیدی ادامه پیدا کرد میفهمی دیگه فیک بریکات نیستش، ادامه داره. الان لندن بالا پایین شکل گرفته. مثلا چه تله‌ای میتونه، چه چیزی میتونه جلو چشمون باشه که اینجا پدر ما رو در بیاره. میگم ببین من نمیخوام اصلا برگردم بدونم چه تله‌ای میخواد اتفاق بیفته، ولی من یه ایجنت درست کردم، عکس رو بهش میدم، جنازه رو تحویل میگیره. ببین چه جوری. دوستان اگه مباحث آی سی تی و اینها رو نمیدونید هیچ اشکالی نداره. آمبالانس رو نمیدونم چی هستش، خدمتتون عرض بکنم. اسپاک لیکویدی رو نمیدونم چه، اینو خیلی چیز مهمی نیستش. خیلی زیاد سخت نگیرید اینجا رو، خیلی سخت نگیرید. ببین من چی کار میکنم. من میام یه ایجنتی درست کردم که بین ایجنت گفتم که تو میری تکلیف مارکت رو واسه من مشخص کن. کارش چیه؟ ببین نگاه کن، من این ایجنت رو در اختیار شما قرار خواهم داد، ولی یه شرط داره. یه شرط داره. اگر ویدئویی که امروز گذاشتم اینجا براتون گذاشتم تماشاش به بالای 50,000 تا برسه، یعنی ویوش 50,000 تا بشه، من این ایجنت رو رایگان در اختیار همه شما هم، یعنی عین اون افرادی که اونجا هستن پیغام میذارم براشون، میگم که دوستان بیاید استفاده بکنید، اینم آدرس ایجنتش، برید استفاده بکنید. خیلی راحت، رایگانم هستش، هیچ هزینه. با جمنای رایگانم میشه و با همه چی رایگانش میشه، با چت جی پی تی رایگانم میشه استفاده بکنید. خیلی راحت هستش. بریم ببینیم چیکار میخواد بکنه. خب من میام کاری که انجام میدم، ببینید من این کارو میکنم، میام تایپ فریم 15 دقیقه کوچیکش میکنم. قشنگ اصلا اون طلای دیگه طلا، اینو کوچیکش میکنم، یه عکس ازش میگیرم، بعد یه دونه 1 ساعته ازش میگیرم، همین طلا رو یه دونه 1 ساعته ازش میگیرم، یه دونه هم 4 ساعته ازش میگیرم. ببین خیلی راحت گرفتم، تموم شد. میام چت جی پی تی، اینا همینه که هستش، این ترپ ها رو میشناسه یا تله ها رو میشناسه. میام کاری که میکنم فقط این فوتو عکس این ستا، این ستا اوپن کو، هیچی هم نمینویسم واسه، هیچی نمیخواد. این یک ایجنت تخصصی هستش که داره کارش انجام میده. خب برو بفهم، نگاه کنیم ببینیم. نوع تله‌ای که احتمال وقوع داره. ببین
میگه نیویورک سویت ترپ اتفاق میفته، جهت بای ستاپ معاملاتی داره میده. میگه محدوده ورودت این 3935 3920 وارد شو، استاپلات 3890، تارگتاش 3970. این سه تا هم تارگت بهت میده. ضریب آربارش هم تا 3.4 داره، میگه احتمال وقوعش هم میزنه 88%. وضعیت ستاپ ردی. یعنی چی؟ یعنی اگه من بیام اینجا الان قیمت چنده؟ 39.23 هستش. حالا به فیر ولیو گپ داره میخوره. حالا شما میگه آقا اینجا چی میخواد بشینم؟ بشه میگم آقا یه دونه اینجا من میام یه دونه ستاپ میتونم بکارم تو این تله‌ای که بوده، یه ستاپ من بکارم، ستاپ رو بکارم، استاپش هم به من دادش، برم دنبال کارم. تمام شد. این شده. میگه آقا مثلا آقا اینو ولش کن اصلا، بیا مثلا بریم رو یو اس سی. بریم رو یو اس سی. الان ستاپی که تو یو اس سی میگه چی هست؟ این 15 دقیقه عکسشو بگیریم، تصویر 15 دقیقهش یه ساعته میگیره. دانلود کن بابا، دانلود کن، کم نیاره، دانلود کن. اوه کم نیاره بابا جان. حالا به 4 ساعته رو بده فعلا، اونم نمیدیم. یه بابا صبر کنیم دیگه. چیز داده به من اینجا، این گپ امروز بود، عذر میخوام بچه، گپ اینم یه ساعت همون یه خورده بزرگترش بکنیم اینجا، بعد نیستش. اینم یه ساعتش، اینم 4 ساعتش. بیا من 3 تا تایم فریم میگیرم، تحویل میدهم. یکی به این میام اینجا بهش تحویل میدم. بیا این آقا داو جونز رو بگو چی میشه. بفرمایید تحویل بگیرید با چه سرعتی، با چه دقتی. البته اگر اینها روش نباشه هم کار میکنه ها، هیچ کدوم از اینا رو مثلا روش ننداز، باز کار میکنه. بفهم رفت محاسباتشو بکنه با سرعت نوع تنه. لندن کانتینوال ترپ، کانتینواله، تله کانتینوال. جهت داره میده استاپ 47 420 48 05 47 800 48 400. حتی فردا تمام اینا رو چیکار میکنم واسه تو میذارم. این دو تا تله که اینجا گذاشتم، یه دونه این یه دونه این دوتا رو به همین راحتی میادش. ست تله رو واسه مشخص میکنی کجا بره. اصلا فکر کن ستاپش رو ول کن، ولی اینی که میدونی الان تو چه ترپی هستین خودش خیلی مهم هستش و همین سادگی کار واسه انجام میشه. مهمترین قسمت کار واقعیت سنجی. در واقعیت آیا سیستمی که ما نوشیم درست کار میکنه یا نه؟ تاریخ 28م که ما اومدیم این کار رو انجام دادیم، آیا ستاپ های ما فعال شد یا فعال نشد؟ میایم نگاه میکنیم برای طلا ستاپی که تشکیل شده بوده ستاپ بای بوده، میایم نگاه میکنیم میریم رو طلا میبینیم آیا این ستاپ اجرایی شد یا نشد. نگاه میکنیم ببینیم این ستاپی بوده که ما داده نقطه ورود. ببین نقطه ورود رو به همون داده بین 39 20 39 35 38 90 استاپلاس و این هم تی پی آش با این احتمال 88%. اینجا نگاه میکنیم دقیقاً میادش اینجا. ببینیم ما این ساعت بوده که نگاه کردیم، میادش توی نیویورک یا توی هر جایی که هستش، میاد اینجا فعال شده ترپ. بله فعال شده ترپمون، فعال شده. تیپی 1 خورد. بله تیپی 1ش خوردش. حالا تیپی 2 چی؟ تیپی 2ش هم خورده، تیپی 3 نرسیده. پس این ترپی که تله‌ای که اینجا تشخیص داده شد در طلا در ادامه روز 28م که بوده، ببینیم 28 اکتبر پایین نوشته، در ادامه اون روز این تله فعال شد. بله تله فعال شد، کارش انجام داد، تموم شد. خب آیا در مورد کالای بعدی که داشتیم، در مورد داو جونز یا یو اس سی که اومدش اینجا به ما این تله رو داد بای بکن، تاریخ 28م انجام شد، میایم اینجا نگاه میکنیم میبینیم ما تو این ساعت اومدیم نگاه کردیم آیا اتفاق افتاد؟ آقا تله انجام شد ولی به اون حدی که ما میخواستیم نرسید، ولی
اجرا شد. پس چه نتیجه میگیریم؟ نتیجه میگیریم که سیستم داره درست کار میکنه و به نوعی قابل اعتماد هست یا نیست. بله میتونیم ازش استفاده. این خیلی مهم بودش که ما واقعیت سنجی بکنیم ما یه تله‌ای که تشخیص دادیم درست اجرا شده یا نه. بله رو طلا اومدش اجرا شد، ولی در مورد داو جونز خب اجرا نشد. مهم هم نیست، اصلا یه اوردر گذاشتیم نخورد، ولی در مورد طلا اومد خورد، فعال شد، کارش هم انجام داد. ادامه بس. پس دوستان ببینید چقدر راحت بودش. خیلی راحت با یه دونه استفاده کردن از هوش مصنوعی ما همه این کارا رو انجام دادیم. پشت زمینش نوشته شده، کاراش انجام شده. یه جی پی تی تخصصی تمام شناخت طلاها رو واسه ما اومد انجام داد به همین سادگی که دارید میبینید و میتونید مقایسه بکنید. من نمیگم این درست میگه، من میرم نگاه میکنم، این به من کمک میکنه نوع طلا رو میشناسه، من نگاه میکنم آیا درست است یا درست است. تاکیدم کردم بهتون اگر این ویدیو بازدیدش به 50,000 تا برسد، در اون صورت این جی پی تی تخصصی به رایگان در اختیار کسانی که این ویدیو رو نگاه کردن و جزو اون لیست 50,000 نفری بودن قرار خواهد گرفتش. بحثی هم در موردش نداریم دوستان من. کمکتون میکنیم که انجام بدید. ویدیوهای بعدی رو هم گفتم، قولشو بهتون دادم، بهتون یاد میدم که بدون یه خط کد نویسی، هیچ اصلا کد نویسی آقا من اصلا پاین اسکریپت بلد نیستم، آقا من MQL5 بلد نیستم بنویسم، مهم نیست، اینا بلدن. من بهت یاد میدم چجوری مجبورش بکنی، چی کارش بکنی که بتونه واسه تو بهترین اندیکاتورهای تخصصی ترکیبی تو هم هر چی که دلت میخواد و توسط هوش مصنوعی بنویسی، ران کنی، اجرا بکنی و ازش استفاده کنی. ممنون از وقتی که گذاشتید بچه‌ها. این هم نحوه استفاده از تله‌های زمانی کامل کردم براتون. حرفی که زده بودم پوش هستیم ما و ما دنبال این هستیم. نگرش ما ساخت و کمک به افرادی هستش که میخوان در مارکت توانمند باشند، نه سودجو. ما با سودجوها کار نداریم. سودجوها همشون میشوند نقدینگی برای صبورها. صبور باشید، ریلکس باشید و به خدا میسپارمتون. امیدوارم که این ویدیو راضی بوده باشید. حتما نظراتتون رو بنویسید، حتما نظراتتون رو بنویسید. خوشحال میشم بخونم و من کمک میکنه که بدونم ویدیو بعدی رو چیکارش بکنم، چطوری بهتون کمک بکنم. شاد و پیروز و سربلند.